برادران و خواهران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درس ششم ما از کتاب دروس اللغة العربی که روان است. به طور کتاب درس چهارم است، لیکن از خاطری که درس ما کوتاه میخوانیم تا دوستا بفهمد و این را یاد بکند، از این خاطر ما درس را بسیار کم میخوانیم. با عنوان ما و شما درس ششم ما و شما امروز آغاز میشه. در این صفحه که شما میبینید الدرس الرابع، سبق چهارم. فقره اول همزه است، الف، و فقره دوم با است. فقره اول ما و شما شروع میکنیم. البیت خانه، فی البیت خانه. المسجد مسجد، فی المسجد در مسجد. المکتب میز، علی المکتب بالای میز. السریر تخت خواب، علی السریر بالای تخت خواب. در این فقره شما میبینید که البیتی در اینجا زیر آمده، فی المسجدی در اینجا هم زیر آمده و در شروع میبینید که البیتو در اینجا زیر نیامده بلکه پیش آمده. چرا؟ یک نکته را ذهن نشین کنین. در اینجا حروف جاره است. حروف جاره حروفی است که در هر اسمی که بیاید بعدی خود را جر میدهد، یعنی کسره میدهد. حروف جاره 17 دانه است که این را باید در کتابچه های خود نوشته کنین و در ذهن خود هم بگیرید. حروف جاره: با و تا و کاف و لام و واو و منذ مذ رب حاشا من عدافی عن علا حتی الى. این حروف است. این تمام حروفات در هر جمله که بیاید جمله بعدی خود را کسره و جر میدهد، یعنی کسره به عربی هم جر به عربی زیر میدهد. یعنی فقره دوم، همین قسم که شما میبینید که البیت یعنی فی البیت، فی المسجد، علی المکتب، علی السریر، تمامش را زیر داده کسره میبینید شما. درست است؟ این محمد، محمد کجاست؟ هو فی الغرفة، محمد او در غرفه است، در اتاقش است. و این یاسر، و یاسر کجاست؟ هو فی الحمام، او در حمام است، جای غسل خانه میگیم چی میگیم. و این آمنه، و آمنه کجاست؟ هي فی المطبخ، آن در آشپزخانه است. این الکتاب، کتاب کجاست؟ هو علی المکتب، بالای میز است. و این الساعت، و ساعت کجاست؟ هی علی السریر، و بالای چپرکت است یا بالای تخت خواب است. و همچنان در این جمله از جمله ضمایر یکی هو است که برای غایب می آید، مفرد غایب می آید. مثلا که دیدین شما در اینجا هو، همچنان هو، اینها از جمله ضمایر است که به طرف غایب اشاره کرده می شود. هو یعنی آن شخص، آن مرد. و هی مؤنث تک، هو مذکر. هی برای مؤنث استعمال می شود و هو برای مذکر. در این جمله شما به خوبی می بینید. و همچنان شما ایرم خواندین که این برای چی می آید. در سبق بعدی شما خواندین دیگه. المطبخ، آشپزخانه. تمارین این درس را می خوانیم. تمارین اصل چیزی نوشته کنی و فهمیدن همی است که از تمارین انسان کوشش میکنه که سبق خواندگی را بفهمه و یاد بگیرد. اجیبوا عن الاسئله الاتیه، جواب بدین از سوالایی که در زیر می آید. سوال را شما جواب بدین. این الکتاب، کتاب کجا است؟ جواب را شما میگین هو علی المکتب، بالای میز است، اینجا نوشته کنین. این محمد، محمد کجا است؟ شما جواب بدین که هو فی الغرفه، هو فی المطبخ، هو در جایی که جواب میدید شما. این ساعت، ساعت کجا است؟ این یاسر، یاسر کجا است؟ این آمنه، آمنه کجا است؟
در تمام اینها جوابای اینها را شما باید در کتابچه های خود نوشته کنین به طور یاد گرفتن ان شاء الله، که در پیشین به مطابق همین جمله، یعنی این یاسر، یاسر کجاست؟ میگه هو فی الغرفه. این آمینه، تو آمینه کجاست؟ آمینه مؤنث تک در اینجا ضمیر غایب مؤنث میاره، غایبی مؤنثه میاره. این قسم هي فی المطبخ، در اینجا درست است، هي فی المطبخ. آمینه فی الغرفه، در اینجا همزه استفهامی آمده است، درست است، همزه استفهامیه برای سوالی است دیگه. آمینه فی الغرفه، آیا آمینه در اتاق است؟ شما جواب یا آم یا نه بگین به عربی، نعم میگوی یا لا یا یک جواب دیگه میتین. یاسر فی المطبخ، آیا یاسر در آشپزخانه است؟ من فی الغرفه، کیست در اتاق؟ در اتاق کیست؟ و من فی الحمام، و در حمام کی است؟ در حمام غسلخانه. ماذا علی المکتب، بالای میز چی است؟ ماذا علی السریر، بالای تخت خواب چی است؟ تا به همین جا درس امروزی خود را تکمیل میکنیم که به خاطر درس طولانی نشوه. با انشالله فقره بعدی را، تمرین بعدی را انشالله در درس هفتم انشالله میخوانیم. پس در این جایی که ما شما خواندیم، در این جوابا را اگر شما نوشته کنید انشالله خوب میشه برایتان که ماذا علی المکتب و من فی الحمام. براتون گفتم که همزه استفهامی است، یعنی همزه استفهامی است، ایرم همچنان، من همچنان، اینها به خاطر سوالی است، سوال میکنه. من فی الغرفه و من فی الحمام، آمینه فی الغرفه، همچنین این همین قسم تمرینای بعدی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.